گفت ببری اطلاعات سپاه نمیدونم. گفتم مال من نیست، اشتباه شده احتمالاً. پخش کردن رو زمین، هیچی پیدا نکردم. عقده‌ای ان دیگه کار میکنن. کامپیوترمو گرفت، مجبور شدم کلاه بذارم، سوشت بپوشم تو گرمای. ولی دو تا از دوربینای فیلمبرداری ازم گرفت. بعد برم شهرستان، دوباره برگردم 2 روز دیگه. دوستان سلام. خیلی غیر منتظره اومدیم فرودگاه، داریم میایم سمت ایران. یه دفعه‌ای شد تصمیم گرفتیم بیایم ایران، قراره یه سری کارهای باحال تو ایران بکنید. همراه ما باشید. مارینا هم داره سکه‌هایی که تو تایلند جمع کرده رو میشماره. میخواد بیاد ایران کیک و شیرینی بخره با این سکه‌ها واسه خودش. بریم بچه‌ها که قراره ایران رو بهتر کنیم. بعد از 4 ماه تفریح کردم و مسافرت تو کلی از شهرهای تایلند، به دعوت یکی از دوستام تصمیم گرفتیم بریم ایران. خیلی سریع وسایلامون رو جمع کردیم و بلیط خریدیم و رفتیم سمت فرودگاه بانکوک. ولی نمیدونستیم که بعد از رسیدن به ایران چه اتفاق تلخی قراره واسمون بیفته. فرودگاه عمانی یه ترانزیت 4-5 ساعته داریم و اینجا دون از این مبلاست. مجبور شدیم روش بخوابیم چون 6 ساعت از بانکوک تا عمان طول میکشه. 5 ساعت هم اینجا باید بمونیم و بعد 2 ساعت هم میریم به سمت ایران. خیلی پرواز خسته کننده ایه. یه چیزی راجع به اینجا بگم اینه که رفتم یه چایی بخرم، فقط یه دونه تیبک بود $7. خیلی گرونه بابت یه چایی. $7 واقعا یه مبلغ خیلی گرونیه و منصرف شدم نخریدم، گفتم میرم تهران میخورم. نمیدونم بالا میگه پمپ داری، پمپ نداره. دوستان ما تو فرودگاه امام خمینی‌ایم. اینجا متاسفانه ساکامو چک کردن، گفتن یه سوزن انژکتور بالا ماشین توی کیفته. گفتم مال من نیست، اشتباه شده احتمالاً. خلاصه 4-5 تا چمدون و اینا همه رو ریختن بیرون، چک کردن، پخش کردن رو زمین، هیچی پیدا نکردن. بعد یه بار دیگه همه رو بردیم گذاشتیم رو دستگاه، فهمیدیم که تو دوربین نگاه کردن، فهمیدن اون مال یه شخص دیگه بوده که اونم رفت. اشتباه با من گرفتن. خلاصه دیدن چه پیدا نکردم، یارو با ما حال نکرد. همه عقده‌ای ان دیگه کار میکنن. آقا حال نکرد و دیگه دوباره یه بار دیگه گشت، دید چی پیدا نمیکنه، گفت برو. بعد دفعه گفت بیا اینجا این کلوپ و شیتو بده. گفتم این وسایل شخصیمه، مثلا کامپیوتر و دوربین و گفت بذار نگاه کنم. کامپیوترمو گرفت، دوربینمو گرفت. گفت اینا باید ضبطش کنم. آقا کامپیوتر که شما دیدید که دیگه هیچی. خلاصه کامپیوتر اینا رو گرفتم، ولی 2 تا از دوربینای فیلمبرداری ازم گرفت. متأسفانه ضبط کرد اینجا. حالا باید برم گمرک. گفت ببری اطلاعات سپاه نمیدونم چی نامه بگیری، بعد بری گمرک یه پولی بدی، 2-3 روز طول میکشه. حالا امروز هم روز جمعه است، ما اومدیم توی تهران و من باید برم شهرستان، دوباره برگردم 2 روز دیگه. اینم وضعیت مملکت ایرانه. خب دوستان 2 روز گذشته از اومدن من به ایران و دارم میرم با یکی از دوستام به سمت فرودگاه امام. از شمال داریم میریم که برم ببینم دوربینا رو بهم میدن یا نه. واقعا این 2 روز همش به این فکر بودم، استرس داشتم و دوستم لطف کرد گفت من باید میام. به هر حال من سر و وضعم به خاطر تتوها و این داستانه خورده ممکنه، نمیدونم توی این کشور ممکنه به این چیزا هم گیر بدم، ممکن که نه ولی مطمئنا گیر میدم. حالا به هر حال دارم میرم اونجا، امیدوارم که بتونم دوربینمو بگیرم. حالا اگه جایی شد ویدیو بگیرم
چون میدونید تو این مراکز میری ویدیو گرفتن غیر مجازه، ولی اگه شد حتما ویدیو میگیرم و یا توضیح میدم که چه اتفاقی افتاد. ما بعد از چند ساعت رفتن تو گمرک، اون قسمته الان تو پارکینگیم، رفتیم خلاصه 5-6 ساعت اینجا بودیم. آخرش هم بهم ندادم، شاید 10 تا کارشناس اومد یه پهپاد خیلی معمولی و واسه یوتیوبرها اومد چک کرد و قبول نکردم، بهمون ندادن. مجبور شدم کلاه بذارم و سویشرت بپوشم تو گرمای 42 درجه تهران. واقعا خیلی گرمه، یعنی کولر ماشین جواب نمیده خنک شیم، خیلی گرمه. 42 درجه است امروز و 5-6 ساعت تو این هوا موندیم بیرون و حالا گشنگی و بی‌آبی و استرس هم داشتیم. آخرش هم گفتن نمیشه. یه آقایی بود که حالا رئیس هلیشاتای کل کشور بود، شماره‌اش هم داریم، به ما دادن که گفتش غروب زنگ بزن که بهت بگم چی کار کنیم. ممکنه اینو مرجوعیش کنیم، مثلا بفرستیم حالا هر کشوری که میخوام. دوربینای من حالا فقط اون پهپاد مهم نیست، یه دوربین دیگه هم دارم، گفتم اونو بدین. اونم مثل اینکه نمیدم، میگم با هم یا باید جفتشو بفرستیم، اگه هم قرار باشه بهت بدیم باید جفتشو بدیم. حالا قرار شب زنگ بزنم، یه سری مدارک ازم میخوان که 100% حالا بهم میدن یا نمیدن، ولی احتمال خیلی زیاد نمیتونیم بگیریمش. حالا باز بهتون میگم که قضیه چیه بعد از تماس. خب ما یه چند ساعتی توی پمپ بنزینیم، باید میمونیم یه تایمی برسه که بتونیم تماس بگیریم. ما شماره رئیس هلیشات کل کشور، یعنی پهپاد کل ایران، زیر دستور این آقاست. خلاصه به مرحله رسیدیم به این آقا که قرار شد ایشون تایید کنه و تماس گرفتیم. اول به ما گفت نمیشه، بعد مجددا من شرایط کارمو گفتم، یوتیوبرم اینا. خلاصه خیلی آدم محترم و متشخص، برعکس بقیه کارشناسای فرودگاه که خیلی ما رو اذیت کردن. 10 تا کارشناس امروز چک کردن، همشون گفتن نمیتونی. ایشون به من گفتن که خودشون تو مسافرت بودن نبودن، ولی حالا من فامیلیشو نمیخوام اینجا بگم، یعنی نمیتونم بگم، ازم خواست که یه موقع تو ویدیو نگی، عرضم به خدمتتون به خاطر موقعیت کارشون خوب نیست. به من گفتش که بهت میدیم، ولی یه سری تعهدات باید بدی، یه سری مدارک میخواد. گفتم باشه و ازم قول گرفتن که سوء استفاده نکنم. گفتم نه، من فقط در حد واسه یوتیوب جای مثلا خیلی ساده و حالا طبیعتی چیزی باشه از این پهپاد استفاده میکنم. حالا خودش نیست، قرار شد من امشب و تهران بمونم، فردا صبح برم اونجا که بهم بگن چه مدارکی میخوام، چه تعهدی باید بدم که احتمالاً بهم بدن. هنوز 100% نیست، ولی به من گفتش که بهت میدیم. خیلی آدم محترمی بود و خیلی شرمنده شد که این اتفاق واسه من پیش اومد و به من گفتش که اونجا باید بهت پهپاد میدادن. من به اونا سپرده بودم که اگه یک شب، 2 شب، 3 صبح، هر موقع هر مسافری با پهپاد اومد، اگه من اونجا نبودم تماس بگیرید، من با مسافر صحبت کنم، یعنی اینفورمیشن اون اطلاعات پهپادشو بگیرم که بهش بگم مجاز بره یا نه. دیگه طرف تکلیفش مشخص میشه. ولی اونا مثل اینکه این کارو نکردن و حتما من برگردم از مسافرت 2-3 روز دیگه باشون برخورد میکنم. دیگه گفتم این به من مربوط نمیشه. حالا بعد بمونیم تا صبح بریم ببینم چی. حالا بهتون خبرش رو میدم. مجوزش رو خلاصه گرفتم. خب خلاصه تونستیم پهپادمو بگیرم تو این کیفه و یه دوربین دیگه هم تو اینه. موفق شدیم بعد از 2 روز و 7-8 ساعت فکر کنم. الان ساعت 3 بعد از ظهر. ما از صبح ساعت 5:30-6 پا شدیم تا بیایم اینجا و کاراشو انجام بدیم. انقدر طول کشید. دیروزم که کامل اینجا بودیم تو این گرمای مثبت 42 درجه است حداقل. خیلی گرم تهران و پدرمون در اومد انقدر اذیتمون کردن از این اتاق به اون اتاق. امروز بالای 50 تا اتاق ما رو فرستادن، ولی خوشبختانه شانسی که آوردیم رئیس این کل هلیشات کل کشور، یعنی این درونای کشور، اون خیلی به ما کمک کرد. با اینکه این رئیس گفته بود، باز
بعضیا قبول نمی‌کردن، بهونه می‌آوردن. تونستیم از وزارت دفاع، وزارت کجا بود وحید جان؟ از سپاه دفاع، وزارت اطلاعات، از همه اینا تونستیم مجوز بگیریم که به ما اجازه پرواز بدن. واقعا اذیت شدیم. دوستم آقا وحیدم خیلی زحمت کشید، از کار زندگیش زد. مخلصیم، انجام وظیفه کردیم. زنده باشه، دستتون درد نکنه. فقط خوشحالم که تونستیم بعد این همه دوندگی و بکش در بیاریم از دستشون و به هر حال مسئولمون رو بگیریم. شاید تا حالا 500 نفر 700 نفر میگن بیشتر اومدن اینجا با همین اسمش چیه؟ پهباد که یک نفر هم نتونستم بگیرن، یعنی از بس دوندگی داشت هیچکی نتونست بگیره، ولی به هر حال خدا رو شکر هم لطف کردن تو بعضی از مراحل رئیسشون لطف کرده، به هر حال تونستیم بگیریم و بهمون بدن، ولی واقعا دوندگی داشت. به قول آقا ایمان پیشنهاد میکنیم اگر هر کس شاتلی داره، هیچ پهبادی داره، هر چی داره خودش ایران نیاره خودش هم نیاد جان دلم